دوستان عزیز، در این درس لیست ها را کار میکنیم که چه قسم از لیست استفاده کنیم که اینفورمیشن ما را در یک لیست نشان دهد، چه با یک شماره باشه، چه یک سمبول یا همچون یا دیکشنری، یک ورد، یک اکسپلینیشن، یک دیسکریپشن داشته باشه. چه قسم استفاده میکنیم از لیست، اینها را کار میکنیم. اولین لیستی که کار میکنیم UL است، ان ordered لیست است. این شماره نمی داشته باشه در پیشوی اینفورمیشن که ما نوشته میکنیم. از بولیت استفاده میکنه و ordered لیست از نمبرز و الفابت. و DL که است description definition لیست، مثل یک دیکشنری چی میکنه، arrange میکنه. اگر نوت میگیرین اینا را بگیرین خوب است، اگر نمیگیرین هم عملی کار میکنیم. اول از ان ordered لیست شروع میکنیم. یک ببخشید، یک صفحه جدید بگیرید از نوتپد، رسیو از، و داخل اون اما فولدر که ویب پیج هایتان سیو میکنید نامش لیست HTML و all files. خب این را سیو کردم و نامش چی بود؟ لیست. این را اوپن میکنم، اینجا اوپن شد. داخلش هنوز هیچ کانتنت نداره. حالا از ان ordered لیست استفاده میکنیم. UL و UL. خب آیتم ها را که با تگ لیست آیتمز یا LI انسرت میکنیم. لیست آیتمز 1 2 3 سیو. این رفرش میدم 1 2 3. ببینید دوستان، اینجا یک بولیت اضافه کرد، به شکل بولیت در آورد. من میتونم تایپ از زیر تغییر دهم. تایپ از طریق اتریبیوت تایپ اسکوار یا صحیح نوشته کرده باشم. ای ببینید دوستان به شکل اسکوار آمد. و یا میتونم سرکل بگیرم. قبلا سرکل نبود. سرکل سیف، یعنی قبلا سرکل نبود، بولیت بود. سرکل به شکل سرکل می آورد. تایپ از زوره سی تایپ داشته. اولش به شکل دیفولت بود، دیسک است دیفولتش به نظرم. بازم یک ترای میکنیم. سیف، بله قبلا دیسک بود. و حال از unordered لیست خو استفاده کردیم. حال از ordered لیست که منظم است، از نامش ویداست استفاده میکنیم. او این تایپ از اینجا پاک میکنم و اینجا هم OL نوشته میکنم ordered لیست. و این لیست آیتم ها عین یک قسم و یک شکل در هر دوش لیست آیتم ها را انسرت میکنیم. این را سیو میکنم، این را رفرش میدم 1 2 3 1 2 3. خب صحیح شد دوستان. من میتونم ordered لیست رو هم تایپ از رو تغییر دهم. تایپ از A کلان شروع کن. سیو رفرش A B C A B C یاد بگیریم. خب
دیگه گفتیم definition list است. definition list اینجا دوستان عزیز دیگه هم تایپ هایش هسته. ای به شکل مچم لاتین هسته. ای از اینا میتونین شما ترای کنین، استفاده کنین. اینجا هسته، من تمامش کار نمی کنم. حالا از definition list کار میگیریم. definition list چی هسته؟ این مثل یک دیکشنری است. definition list از به خاطر اد کردن ترم از definition dt استفاده میکنیم. dt هم میخوایم که ترم ما بولد باشه. بولد C++ و بولد و definition term. حالا definition data که را اکسپلین میکنیم که اینمی ترم ما یا بچیم دیگه در فارسی چه رقم بگویم را را تشریح میکنیم. ای ترم را، ای اصطلاح را definition data. This is a general purpose programming language. خب رسیو کردم. یک دونه دیگه هم از امی اد میکنم اینجا. HTML This is not a programming language. این زبان برنامه نویسی نیست دوستان. بعضی از کسایی که در یوتیوب توتوریال درست میکنن به نام اونجا میگن که برنامه نویسی HTML، یا در تلگرام بعضی ها را دیدیم در افغانستان. اما این زبان نشانه گذاری یا مارکاپ لنگویج هست. خب this is short form of hypertext markup language. این را سیو کردم. رفرش. ببینید دوستان چقدر خوب و زیبا اینجا چیز کرد، نشان داد، دیسپلی کرد. C++ this is a general purpose. خب HTML این یک چیز است دوستان. لیست ها را هم یاد گرفتید. شبکه آموزشی دانشگاه را سبسکرایب کنید، کانال مارا، و سوالاتان را در یوتیوب با ما شریک سازید. وقت شما خوش، موفق باشید. خدا نگهدار.